چی شده رحیم؟ با من کار داری؟ میدونم تا امروز رفتارم باید خوب نبود، اما اگه مادرم زنده بود این حرفا رو با اون میزدم. با این حال امروز ازت میخوام که بری و با پدر حرف بزنی. رحیم کار از کار گذشته عزیزم. اگه بخوامم نمیتونم کاری بکنم. قبول دارم. خواستم با فریده ازدواج کنم چون که جانان از من بدش میومد، اما الان از من بدش نمیاد. تو همیشه میگفتی که منو پسر خودت میدونی. واسه همینه که ازت خواهش میکنم